توی این جلسه قراره بهتون آموزش بدم سیستم خودکارسازی پست توی اینستاگرام رو با استفاده از N8N بسازید و به مراتب میتونید از هوش مصنوعی برای پست گذاری اتوماسیون استفاده بکنید. با ما همراه باشید. عرض سلام و وقت بخیر دوستان. امروز میخوام در رابطه با این صحبت کنیم که یک سیستم اتوماسیونی بسازیم که خیلی قوی و مؤثر بیاد چیکار کنه، بیاد یک پستی رو توی اینستاگرام به صورت خودکار و با استفاده از سامانه N8N بارگذاری کنه. حالا قبل از اینکه در رابطه با روال کال توضیح بدم، اجازه بدید که اول پروژه رو ران کنم. بله، شروع میکنه به رام شدن و ببینیم چه اتفاقی میفته. خب الان مراحلش تموم شد. بریم ببینیم توی پیج من چه چیزی رو بارگذاری کرده. این قبلا بوده این پستی که اینجا میبینید. من رفرش میکنم ببینم پست جدید آیا آپلود شده یا نه. بله، میبینید مجدد این پست رو اینجا تونستم بذارم از طریق سیستم N8N. این هم کپشنی هست که اونجا توی N8N بهش دادم. مسیر کلی رو بهتون آموزش میدم، دقیق گام به گام با من همراه باشید تا بهتون دقیقش رو توضیح بدم. بسیار خوب دوستان، سرچ کنید دیولپر فیسبوک. توی سایت دیولپرز فیسبوک وارد شید که لینکش هم براتون میذارم حتما. خب بعد از اینکه سایت باز شد برید توی قسمت لاگین. یک اکانت فیسبوکی شما باید حتما داشته باشید یا بسازید بابت این کار. حالا من چون دارم لاگین میزنم. یوزرنیم پسورد رو بزنید اینجا. خب میگه یک کدی رو ارسال کرده به ایمیل من. این رو وارد میکنم. کانتینیو. از من میخواد پسورد جدید رو وارد کنم که بهش بدم. بسیار خوب. حالا اگر اکانت نداری حتما اکانت بسازید بابت این جریان. خب استی لاگین رو میخوام و وارد پیج فیسبوک من میشه. بسیار خوب. مجدد وارد دیولپر فیسبوک میشم چون سایت قبلی ریدایرکت شد روی فیسبوک. میگه اول باید حتما اکانت فیسبوک رو بسازید. حالا یعنی اون قبلی پروسه‌ای که طی کردیم خود سایت فیسبوک اصلی بود. الان مجدد وارد دیولپرز فیسبوک میشیم. روی مای اپ کلیک کنید. در نظر داشته باشید برای این کار شما باید یک شماره مجازی ترجیحاً توی کشورهایی مثل آمریکا داشته باشید که بتونید اکانتتون رو وریفای کنید. برای شماره مجازی من دو تا راه بهتون پیشنهاد میدم. یک راه خوبه، یک راه خوبی نیست اما رایگانه. من هر دو رو بهتون آموزش میدم. راه اول که خوبه و البته با هزینه بابتش پرداخت کنید، برید توی سایت نامرلند که مرجع معتبری هست برای خرید شماره های مجازی. برای هر کشوری بخواید میتونید خریداری بکنید. خب سایتش باز میکنه. شما میتونید از اول که میتونید منبعتون معرفی کنید که برای یه شماره مجازی برای کجا میخواید. من مثلا فیسبوک رو اگر بزنم اینجا پر از شماره های مجازی هست که میتونید ازش استفاده کنید. البته توجه داشته باشید که شماره موقت ممکنه یه کارتون رو راه میندازه، اما یه جاهایی اگر گفت خب اکانتتون رو باید وریفای کنید یا هر کار دیگه گفت شماره مجازیتون مجدد وارد کن بعد از این مدت، خب شما دچار مشکل ممکنه بشید. بنابراین یه شماره دائمی احتمالاً نیاز داشته باشید یا شماره اجاره‌ای. خب بیاید توی قسمت شماره دائمی. من مجدد میرم توی شماره دائمی و اینجا خب این دائما این شماره مجاز در اختیار شماست. یعنی 10 سال دیگه هم بخواید میتونید ازش استفاده بکنید. فکر نمی‌کنم مشکلی چیزی داشته باشه. 850 تومن الان که دارم ویدیو رو ضبط میکنم. میتونید یه شماره رو خریداری بکنید و برای تمام سایت هایی که میخواید از یک شماره استفاده بکنید. حالا این راه حل اصولیشه که بهتون معرفی میکنم. حالا راه حل سریع ترش که بخواد کارتون رو الان راه بندازه
اینه که برید توی سایت receive SMS فری رو بزنید. اینجا یک سایتی هست، من خیلی سریع واردش میشم و میام بیرون که توی کپی رایت مشکل نخورم. یه شماره رو انتخاب میکنید. خب این شماره ها چون فری هستن همه دارن استفاده میکنن در سرتاسر جهان، شما میتونید استفاده کنید. SMS رو آنلاین ببینید و توی اون سایت وارد کنید. Received SMS آنلاینه در واقع اسمش. خب اینجا پر از شماره هست، برای تمام کشورها میتونید یکیش رو انتخاب بکنید و SMS رو دریافت کنید. پس این دو روش وجود داره برای اینکه بخواید شماره مجازی هم تهیه بکنید بابت این کار. بسیار خوب دوستان، الان من شماره‌مو تایید کردم، یعنی شماره مجازی بهش دادم و اوکی شده. خب مجدد روی مای اپس کلیک کنید و توی قسمت اپلیکیشن ها، این اپلیکیشن هایی هست که قبلا ساختم، حالا چون میخوام مجدد آموزش رو به شما بدم، create app. خب یک ایمیل میخواد، ایمیل بهش بدید. اپ نیم میزنم، next رو میزنم. خب ایراد گرفته، پروژکت خالی رو بزنم ببینم مشکلی. بله حل شد مشکلش. و توی این قسمت بیزینس مسیج رو کلیک کنید، روی قسمت اینستاگرام منیج فالو اینستاگرام رو تیک بزنید و نکست رو بزنید. خب اینجا یک بیزینس از شما میخواد، سیستم بیزینسی از شما میخواد که باید اینجا شما کرییت کنید. پروسه سختی نداره، شما باید اینجا یک سیستم بیزینسی رو بهش معرفی کنید و توی ایمیل بهش بدید و نیم بهش بدید و لاست نیم بهش بدید و در نهایت پروژه رو اینجا بیزینس نیمه که من نوشتم اینجا پت شاپ. بعد مراحلش رو که طی کردید اینجا دیگه هست، آماده هست. من چون دارمش دیگه مجدد نمیسازمش. روی نکست بعد کلیک میکنید، بعد اینم نکست بزنید و در نهایت هم گو تو داشبورد. خب پروسم رو داره تکمیل میکنه برای ساخت این مراحل هست که در اختیار ما قرار داده. بعد توی قسمت داشبورد نوشته Customize the Manage Messaging and فلان، روی این کلیک کنید براتون باز میشه و این جایی هست که باید باش. قبل از اینکه روی این قسمت ها کار بکنیم اول بریم توی بزنید روی اپ رول. اینجا باید یک دسترسی به پیج اینستا بزنید روی add people، بعد اینستاگرام تستر رو کلیک کنید. حتما این دقیقاً عین مراحل من رو برید. اینجا آیدی پیج اینستاگرامی که دارید رو وارد کنید. خب اد رو میزنم. خب اینجا دسترسی ایجاد میکنه برای اتصال به پیج اینستاگرامم. خب اینجا رفته توی حالت پندینگ. من این گزینه رو میزنم، وارد پیج اینستاگرامم باید بشه و توی قسمت دسترسی ها به فیسبوک. خب توی این صفحه‌ای که وارد شد قسمت تستر اینوایتز اکسپت رو بزنید که درخواست اجازه بدید به متا و فیسبوک که به اکانت اینستاگرام شما دسترسی کامل رو داشته باشن. اکسپت رو بزنید. این اسم پروژه باید اینجا اضافه شده باشه و اینجا اگر ریفرش بکنیم میبینیم که از حالت پندینگ هم خارج شده. خب بیاید توی قسمت داشبورد بزنید روی کاستومایز منیج مسیجینگ و این صفحه که باز شد بیاین اول پرمیشن ها رو اضافه کنید. اینجا هرچی پرمیشن هست محض اعتیاد، البته قاعدتا خیلیاش به دردمون نمیخوره، اما من برای که مشکلی پیش نیاد همه رو اد میکنم. این پرمیشن ها چیه؟ اینا دسترسی هایی هست که به حساب اینستاگرام شما شرکت متا میتونه برقرار بکنه. من همه رو اضافه میکنم. خب اینا که اضافه شد بعد add to app preview continue اوکی. و
کارمون که تموم شد این قسمت، بیاید API Setup with Instagram لاگین رو بزنید. توی این صفحه خب Go to Permission and Feature بزنید تا دسترسی ها برقرار بشه. این تیک سبز اگر برای شما نیومده هنوز، بعد از اینکه گزینه رو زدید باید این تیک سبزه براتون اضافه بشه. من اونجا که زدم دیگه اون تیک سبزه هم خورد. اگر این اتفاق نیفتاد پس Go to Permission رو بزنید بعدش. خب بعد تو Generate Access Token کلیک کنید و اینجا Generate Token رو بزنید. متصل میشه به پیج اینستاگرام شما که یک توکنی بهتون بده. البته این توکنی که بهتون داد، من لاگین رو میزنم همزمان توضیح میدم. این توکنی که بهتون میده رو سیو بکنید، ولی باش کاری نداریم ما این توکنه. توی مرحله بعدی توکن میخوایم که جنریتش کنیم و اونجا از اون توکن استفاده میکنیم. خب این صفحه که باز شد بازم دسترسی رو میخواد از شما اجازهش رو بگیره. اجازه بدید با این گزینه. این صفحه که باز شد به معنی اینکه توکن آماده است و شما روی آندرستند که کلیک کنید توکن براتون نمایش داده میشه. کپی رو بزنید که توکن رو داشته باشید و توکن رو ذخیره کنید، ولی خب فعلا با این کاری نداریم. دان رو کلیک کنید. این هم که سبزش خورد، یعنی مراحلش تکمیل شد. این فلش رو بزنید رو به پایین باشه. خب با این قسمت کاری نداریم. با این صفحه فعلا دیگه کارمون تموم شده، به جز این که این آیدی که میبینید این آیدی رو حتما کپی کنید، لازمش داریم. برای N8N از این آیدی استفاده میکنید، اشتباها این آیدی رو کپی نکنید. این آیدی مربوط به آیدی اینستاگرام شما هست و با این معرفی میکنیم اینستاگرام شما رو. خب بسیار خوب، حالا وارد بخش business.facebook بشید که لینک اینم توی دیسکریپشن گذاشتم که میشه سایت اصلی در واقع فیسبوک، اما بخش بیزینسش. لاگین کنید با فیسبوک. خب صفحه لاگین برای من باز میشه. لاگین رو میزنم. یک مرحله اینجا داره که من اینجا باز لاگین، یک مرحله داره که این مرحله معمولا تو کل آموزشایی که من دیدم این رو اعلام نکرده بودند، اما حالا من بهتون میگم این مرحله چیه که الان میخوایم انجامش بدیم. این باعث میشه دسترسی نهایی به کار شما انجام بشه و مشکلی نداشته باشید. حتما باید این گام رو پس طی بکنید. اینجا برای اطمینان از اینکه فیسبوک این صفحه متعلق به منه، میگه میخوام یک ایمیلی برات ارسال بکنم که مطمئن بشم متعلق به خودته. ممکن این رو داشته باشه یا ممکن این رو نداشته باشه. بسیار خوب، پس کار من تکمیل شد. الان کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که اتصال بین اینستاگرام و فیسبوک رو نهایی کنیم. برای این کار باید یک پیجی هم توی فیسبوک علاوه بر ساخت اکانت باید یک پیجی هم توی فیسبوک بسازیم. خب من اینجا اسمش رو یک بار ساختم و اسمش رو گذاشتم احمد. اسم این پیج حالا چیز فرضیه. حالا برای اینکه شما بسازید طبق این مراحل با من پیش بیایید. توی قسمت ستینگ، خب توی این قسمت بیایید توی پیج، کلا توی این صفحه بیزینس فیسبوک دو تا حالت دارید، یا حالت فیسبوک دارید. حالا ممکن این رو دچار اشکال یا چیز بشید، مشکلی بشید. در نظر داشته باشید که ما توی حالت فیسبوک قرار گرفتیم و فعلا با قسمت اینستاگرام کاری نداریم. خب الان من دو تا پیج ساخته بودم، یکی به اسم علی یکی به اسم احمد. الان یه پیج دیگه درست میکنم. خب روی اد کلیک کنید و روی قسمت Create a new Facebook page بزنید. یه اسم ازتون میخواد، من این دفعه میذارم رضا و یه کاتگوری بوک استور. Next. این میشه زیر مجموعه بیزینسی که من ساختم به اسم پت شاپ بود. حالا اگری رو میزنم، Create Page. خب انجام شد. دان رو کلیک کنید. فقط یک مرحله دیگه که مونده
من توی قسمت‌های قبل یه دسترسی هم با پیج اینستاگرام هم برقرار کردم. اینجا این دسترسی هم ایجاد میکنیم. خب روی assign people کلیک کنید. خب برای این کار تو این قسمت روی invite people بزنید. حالا من چون آماده هم دارم اونجا نمیخوام آماده شو برم. الان یک دعوتنامه باید ارسال بکنید برای خودتون توی پیج اینستاگرام. اینجا از من ایمیل میخواد. next رو میزنم. next. خب select باید فیسبوک پیج رو بهش معرفی کنیم که من رضا رو میزنم و دسترسی ها رو اینجا بهش میدم و next و send invite. خب اینجا اوکی شد. بعد حالا کل چیزایی که دارم رو اینجا select all میزنم. باز اینجا دسترسی رو بهش میدم. حالا یه سری مراحلش ممکنه لزومی هم نداشته باشه. من برای که خیالم راحت باشه هرچی دسترسی هست اینجا برقرار میکنم که جای دیگه به مشکل بر نخورم. خب تا اینجا کار ما انجام شده، مشکلی هم نداریم. بسیار خوب. الان این دسترسی برای ما برقرار شده. حالا توی مرحله بعدی ما کاری که باید بکنیم اینه که اکسس توکن رو داریم بریم توی N8N. خب الان تو اینجا که رفتیم کل دسترسی ها رو اوکی کردیم، یعنی بین اینستاگرام و فیسبوک من که شرکت متا و چیزای دیگه هم هست، تمام اینها کاراشو انجام دادیم که بدون هیچ مشکلی بتونن ارتباط بگیرن با. خب مجدد وارد بخش قبلی میشیم. روی تولز کلیک کنید و گراف API Explorer رو توی صفحه بعد باز کنید. اینجا نقطه‌ای هست که من حالا پروژه رو انتخاب میکنم. پروژه‌ام رو به پروژه 2 تغییر دادم. اسم پروژه‌تون رو اینجا بزنید. اینجا کل پروژه هایی هست که من تا الان بازشون کردم و این پروژه که الان روش کار کردم پروژه 2. خب روی این کلیک میکنم. اینم گت توکن باشه. اینجا خیلی مراقب باشید که تغییر این طبق این چیزی که من دارم انجام میدن دقیقاً مو به مو همین کار رو انجام بدید که مشکلی بر نخورید. اینجا آخرین ورژن اینه. من هیچ کدوم دست نزدم، هیچ تغییری ندادم. اینجا هم فیسبوک گراف، اینجا هم قسمت گتش قرار داده. به اینها کاری ندارم و کاری نداشته باشید. باز مجدد پرمیشن رو اینجا باید انتخاب بکنید. همون پرمیشن هایی که قسمت قبل انتخابش کردید اینجا باید تیکش رو فعال بکنید. من همه رو تایید میزنم. تک تک گزینه ها 17 تا مورد شد. مهم نیست. حالا شاید 4 تاشو بیشتر نیاز نداشته باشین، شاید 2-3 تاشو، ولی من باز همه رو اوکی میکنم. جنریت اکسس توکن رو کلیک کنید. باز متصل میشه به اینستاگرام شما. کانتینیو. اسم پروژه هامو میخواد. من این پروژه رو کار دارم باهاش اگه یادتون باشه. اوکی. اینم آل رو میزنم. اینم آل. سیو و گاتید. خب مراحلش تموم شد. یه توکنی برای ما جنریت کرد. این رو من کپی میکنم که داشته باشم و ازش استفاده بکنم. این همون اکسس توکنی هست که توی N8N باز از این استفاده میکنیم. با توکن مرحله قبلی کاری نداریم و کاری نداشته باشید. تا اینجا کار ما با این قسمت ها تموم شد. بعد وارد بخش بعدی میشم و تو اون قسمت یک مرحله دیگه کار داریم و کارمون دیگه تمومه. اگر به هر دلیلی به توکن شما ایراد گرفت و گفت اکسپایر شده یا مشکلی داره، چند بار جنریت کنید و تولید کنید، چون ممکنه زود اکسپایر بشه و غیر قابل استفاده بشه. خب الان بریم شروع کنیم به پروژه کار کردن و روی N8N سیستم فیسبوک و اینستاگرام رو فعال بکنیم. وارد N8N میشم. فقط توجه داشته باشید که من N8N هم روی لوکال هاست نصبه. حالا اگر شد طی یک ویدیو کوتاهی نحوه استفاده از N8N روی لوکال هاست رو آموزش میدم و میذارم، ولی توجه داشته باشید که این نسخه اصلش روی سایت خود
init نیست، این نسخه دانلود شده روی لوکال هاسته و من بدون نیاز به این که بخوام نسخه‌ای خریداری بکنم یا هزینه پرداخت کنم یا محدودیت 14 روزه داشته باشم دارم از این استفاده میکنم. خب اول یه تریگری نیاز دارم که با کلیک پروژه رو ران بکنه. توی بخش بعدی ادیت فیلد رو میخوام اینجا بزنید ادیت فیلد. خب سیو رو میزنم تا اینجا رو سیو داشته باشه. خب اینجا برید توی سایت، اینجا سرچ کنید آن اسپلش، برید توی این سایت یه دونه عکس رو انتخاب بکنید. این عکس ها فری هستن و میتونید از URL شون برای کارهای مختلف استفاده کنید. من مثلا مثلا این رو لینک URLش رو میخوام، روش کلیک میکنم و توی این قسمت خب اینجا که بازش کردم این رو کپی میکنم. من برای که مطمئن بشم همینه لینک مستقیمه. بعد خب این URL رو کپی کردم، بیایم اینجا و این رو بازش کنیم. یه URL اینجا نیاز دارم از تصویری که میخوام پست کنم توی اینستاگرامم. من این URL رو بهش میدم. بعد کپشن میخواد، کپشن رو مینویسم hello. یه نوت هم نیاز داره که اینجا همون آیدی که بهتون گفتم مربوط به این اینستاگرام داشته باشیدش که چند رقم عدد بود، اون رو اینجا باید پیستش کنید که نمایانگر پیج اینستاگرام شماست. توی نوت قرارش میدم و این رو اکزیکیوت میکنم. توی گام بعدی بریم برای فیسبوک رو بزنیم و روی فیسبوک گراف API کلیک کنید، بیاید اینجا. خب روی این قسمت create new رو بزنید و اینجا اکسس توکن رو که میخواید اونجا جنریت کردید اینجا پیستش کنید. سیو رو بزنید، این تیک سبز و این علامت ساکسسفول که اومد یعنی با موفقیت انجام شده و اتصال انجام شده و مشکلی هم نداره. خب این قسمت گیت رو بذارید پست و نود رو از قسمت قبل کپی کنید به اینجا، درگ اند دراپ کنید در واقع. اینجا ایدج رو بذارید روی میدیا و اینجا اد آپشن بزنید، کوئری پارامتر، اد پارامتر. دو تا پارامتر میخوایم بهش بدیم، یکی ایمیج URL، آندرلاین هم بینشون دارد. خب URL رو که از اینجا میکشیم به اینجا و کپشن هم اینجا اضافه میکنیم از قسمت قبل. ورژنش هم بذارید روی ورژن آخری که براتون موجود هست. اکزیکیوت رو بزنید، اگر مشکلی نباشه سبز میشه و توی خروجی یک پارامتری رو داریم. بله بسیار خوب، یک آیدی بهمون داده. اینجا مجدد فیسبوک رو من اینجا سرچ میکنم، قسمت دیگه هم باید بهش بدیم. خب این رو روی آخرین چیزی که ساختیم میذاریم، آخریش 10 برای من، با اون نقطه قبلی کاری ندارم و اینجا هم روی دیفالت قرار بگیره جا پست. حالا اینجا میخوایم بهش بگیم چیکار کنیم، میخوایم بگیم اون مدیاهایی که بهت گفتیم رو پست کن روی پیج اینستاگرام. اینم آخرین ورژن. نود هم از قسمت قبل کپی میکنیم، این آیدی رو میذاریم اینجا، ایدج رو میذاریم روی مدیا آندرلاین پابلیش. خب پابلیش یعنی بهش میگیم میخوام منتشر کنم دیگه. فقط یادتون باشه قسمت قبلی مدیا تنها بود، این قسمت مدیا آندرلاین پابلیشه. اسپلش هم دک رعایت بکنید که به مشکلی بر نخورید. این فقط یه تغییر من بدم، اینجا من اینو اشتباه نوشتم، نود از همون قسمت نود میارمش، این آیدی برای چیز دیگه ای هست. اینجا اد آپشن، پارامتر، کریشن،
underline ID یه چیزی به عنوان سازه قسمت قبلی درست کردیم، این آیدیشه در واقع، یعنی بستر ارسال اون پسته. آیدیشو اینجا من وارد میکنم از قسمت قبلی، اسپلش هم creation underline ID درسته و این قسمت هم image URL که URL رو مجدد وارد میکنیم و پارامتر کپشن. بسیار خوب، فکر نمی کنم یه چیز دیگه نیاز داشته باشه. حالا اینم بررسیش کنیم ببینیم چه جوریه. بسیار خوب، ظاهراً به موفقیت انجام شده. حالا من میرم توی پیج اینستاگرامم ببینم. خب این پیج منه. بله، توی پیج من همین تصویر رو به عنوان هلو ورلد اینجا اضافه کردم و میبینید که همین اتفاق هم افتاد. پس توی این 4 مرحله کل کار انجام میشه و در اون سیو میکنه. فقط اگر به API به اکسس توکنتون ایراد گرفت، بیایید توی این قسمت چند بار لازم شده باشه جنریتش کنید، ممکنه زود اکسپایر بشه. قاعدش اینه که باید 3 ماه توکن دسترسی داشته باشه و اما اگر مشکل پیش اومد و گفت اکسپایر شده یا اروری داد، مجدد جنریت کنید و کارتون رو انجام بدید. ممکنه زیاد به مشکل بر بخورید. تمام مراحلی که به نظر خودم می اومد باید انجام بشه رو بهتون گفتم که به خطا نخوره و مشکلی نداشته باشید. باز اگر مسئله و مشکلی بود حتما توی کامنت ها میتونید بپرسید و من حتما پاسختون رو خواهم داد. موفق باشید.